سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره با همین براونی های شکلاتی نرم و خوشمزه رو درست کنیم. پس اگه تو هم مثل من عاشق دسرای شکلاتی هستی، این رسیپی رو از دست نده که یکی از آسون تریناست. برای درست کردن این براونی های خوشمزه نیاز داریم به 50 گرم کره، 100 گرم شکلات تلخ، 50 گرم شکر، 80 میلی لیتر شیر، 3 عدد تخم مرغ، 30 گرم آرد، 25 گرم پودر کاکائو، 50 گرم شکر، 2 قطره لیمو ترش، 1 پینچ نمک و اگه دوست داشتین 1 مقدار فندق برای روش. اول از همه فندق هامون رو خرد میکنیم. شما میتونید از هر مغز دیگه‌ای یا حتی شکلات چیپسی هم استفاده کنید. بعد نوبت خرد کردن شکلات هاست. من از شکلات 60% استفاده کردم، ولی شما میتونید از هر درصد شکلاتی که دوست دارین استفاده کنید. حالا شکلات رو داخل کاسه ریخته و شکر اول و کره رو بهش اضافه میکنیم و ظرفمون رو روی بخار آب قرار میدیم تا موادمون ذوب شه. تو این مدت زرده ها و سفیده های تخم مرغ ها رو جدا میکنیم. وقتی موادمون ذوب شد، شیر رو بهش اضافه میکنیم و با لیسک به خوبی مخلوط میکنیم. حالا زرده ها رو به مواد اضافه میکنیم و به خوبی مخلوط میکنیم. آرد و پودر کاکائو رو روی مواد علک کرده و هم میزنیم تا مواد یک دست شه و این مواد رو فعلا کنار میذاریم. به سفیده های تخم مرغ نمک و 2 قطره آب لیمو اضافه میکنیم و با دور تند همزن میزنیم و طی 3 مرحله شکر دوم رو بهش اضافه میکنیم تا زمانی که سفیده ها کاملا فرم بگیره. حالا طی چند مرحله سفیده ها رو به مواد شکلاتیمون اضافه میکنیم و با لیسک فولد میکنیم. تو این مرحله باید حواسمون باشه که مواد رو زیاد از حد هم نزنیم و فقط در حد اینکه مواد با هم مخلوط شن کافیه. قالب گرد 18 سانتی یا مربع 20 سانتی رو چرب و کاغذ روغنی میندازیم و مواد براونیمون رو داخل قالب میریزیم و فندق‌های خرد شده رو روی مواد میریزیم و تو فر از قبل گرم شده به مدت تقریبی 20 تا 30 دقیقه قرار میدیم. اگه فرتون گازی دما روی 180 و اگه برقی روی 160 باید تنظیم شده باشه. بعد از پخت اجازه میدیم کیکمون از داغی بیفته و بعد از قالب در آورده و ناصافی های دورش رو با چاقو میگیریم. براونی ها رو برش زده و بعد میتونید نوشاجان کنید. این براونی ها خیلی خوشمزن و میتونن یه انتخاب خوب برای دور همی های دوستانه و حتی مهمونیاتون باشن. اگر این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگه سوالی داشتین میتونین تو کامنت ها ازم بپرسین و حتما به هم بگو که دوست داری رسیپی بعدی چی باشه. برای دیدن رسیپی های بیشتر یه سر به کانالم بزن.